توی قسمت قبل فهمیدیم که چطور یک لطف کوچیک از طرف دیگران باعث میشه که ما فکر کنیم باید جبران کنیم. مثل اینکه وقتی یه نمونه رایگان میگیری و بعدش ناخودآگاه خرید میکنی. اما این فقط یه تکنیک از دنیای متقاعدسازی بود. اگر فکر میکنی این تکنیک ها روی تو جواب نمیده، صبر کن. حالا بریم سراغ تکنیک خیلی قوی تر که حتی اگر هم نخوای مغزت روش گیر کنه و نتونی از تصمیمت برگردی. یه تکنیکی که از سیاستمدارا گرفته تا فروشنده ها همه ازش استفاده میکنن و حتی تو متوجه اون نمیشی. تعهد و ثبات. چرا وقتی یه قدم برمیداری گیر میکنی؟ فکر کن یه امضای کوچیک بزنی و چند ماه بعد زندگیت کامل تغییر کنه. داستان واقعی رو برات تعریف میکنم که تعهدات کوچیک چطور تصمیمات بزرگ میسازن. یه روز مایک که داشت توی نیویورک راه میرفت، یه زن جلوی راهش رو گرفت و گفت فقط یه امضا برای حمایت از محیط زیست. یه کار کوچیک فرقی به حالت نمیکنه. درسته؟ مایک امضا کرد و رفت. اما چند روز بعد تلفنش زنگ خورد. حالا همون سازمان ازش کمک مالی میخواست. مایک سرگیر افتاده. نمیتونست نبگه چون خودش تعهد داده بود که حامی محیط زیسته. و اینجا بود که تعهد کوچیکش کل زندگیش رو تغییر داد. اینو بهش میگن اصل تعهد و سازگاری. وقتی تصمیم کوچیک میگیری ذهنت نمیخواد خلافش عمل کنه. پس قدم به قدم بیشتر بهش پایبند میمونی. حالا که فهمیدی تعهدات کوچیک چطور میتونه روی تصمیمات بزرگ تاثیر بذاره، بذار یه سوال ازت بکنم. فکر کن توی مرکز خرید داری راه میری، یه فروشنده خوش برخورد بهت نزدیک میشه و بهت میگه که میخوای این عطر فوق العاده خوشبو رو تست کنی و امتحان کنی. و تو هم پیش خودت فکر میکنی که تست کردن ضرری نداره. تو هم با خودت میگی خب تست کردنه دیگه، ضرری که نداره. خب چطوره؟ خوشتون اومد؟ و دقیقاً همین لحظه بازی اصلی شروع میشه. تو یه بله کوچیک گفتی، ولی مغزت به صورت ناخودآگاه حس میکنه باید تو اون مسیر بمونه. چون وقتی تصمیم کوچیک میگیری برات منطقی تر میشه که به تصمیمات بعدی ادامه بدی. پس حتما دوست دارین امروز با 30% تخفیف ویژه ببرین. درسته؟ همینطوری خیلی ها بدون اینکه بفهمن چرا یه خرید بزرگتر انجام میدن. اینجا هم اصل تعهد و ثبات پایداره. اول یه بله کوچیک گفتی که تایید کردی اون از خوشبوه و حالا مغز دیگه نمیخواد خلاف اون عمل کنه. حالا فکر کن چطور میتونی از این تکنیک توی کسب و کارت استفاده کنی. اینجاست که اصل تعهد و سازگاری وارد بازی میشه. مغز ما طوری که وقتی یه قدم کوچیک برمیداریم دوست داره تو اون مسیر ادامه بده. دقت کردی وقتی توی یه دوره رایگان شرکت میکنیم بعدش ما احتمال داره اون دوره رو خریداری کنیم؟ چرا؟ چون اولش مغزمون میگه که خب ضرری نداره تو این دوره شرکت کنم، کاملا رایگانه، چیزی از دست نمیدم. ولی آخر دوره وقتی پیشنهادهای جذاب بهمون داده میشه میگیم خب ما که تا اینجاش اومدیم پس چرا ادامه ندیم؟ ما به این توجه نمیکنیم که این دوره چون رایگان بود ما تو شرکت کردیم و قرار نبود بهش پول پرداخت کنیم. مغز ناخودآگاه فقط تو این فکر میکنه که خب تا اینجا راه اومدم پس بذار ادامهش بدم. و وقتی بهمون پیشنهادهای خیلی خوب و شگفت انگیزی داده میشه دیگه نمیتونیم مقاومت کنی و احتمال خیلی زیاد اکثرمون قبول میکنیم. همین تکنیک توی بازاریابی و فروش بارها تکرار میشه و یه جمله خیلی مشهوری هم داره که فکر کنم اکثرتون شنیدین: اول امتحان کن و بعداً بخر. بسیاری از برندهای بزرگ دقیقاً از همین روش استفاده میکنن. اول یه نمونه رایگان میدن، بعد که تو ازش استفاده کردی احساس میکنی که شاید بد نباشه ازشون خرید کنی. چون وقتی ازت میپرسن که آیا از محصول از نمونه راضی بودی، تو احتمالاً میگی بله خیلی هم خوب بود. و همین تایید کردن اولیه باعث میشه که مغزت یه جور احساس تعهد ایجاد کنه و تو رو ملزم به خرید کنه. وقتی یه بله کوچیک تو رو به تصمیم‌های بزرگ میکشونه. این تکنیک فقط توی فروش استفاده نمیشه، توی سیاست هم دقیقاً همینطوره. یک کاندیدای سیاسی ممکنه فقط ازت بخوادش که تبلیغش رو توی شبکه اجتماعی بکنی، ولی زمانی که این کار رو انجام میدی و اولین قدم برمی‌داری احتمال اینکه بعدا به کمپین تبلیغاتیش کمک مالی هم بکنی زیاد میشه. پس اگر دیدی یه برند یا یه سیاستمدار فقط ازت یه درخواست خیلی کوچیک داره، بعدا فکر کن که ممکنه این فقط شروع ماجرا باشه. تکنیک‌های پیچیده‌تر در دنیای فروش و سیاست. حالا که فهمیدی که یه قدم کوچیک چطوری تو رو میتونه به تصمیمات بزرگتر بکشونه، بیا یه لول بالاتر با هم بریم. برندها از این تکنیک برای ایجاد توسعه تعهد استفاده میکنن. یعنی بعد از اینکه یه بله کوچیک گفتی، کم کم تو رو به خریدهای بعدی سوق میدن. فروشگاه‌ها از کوپن تخفیف، پیشنهادات ویژه و ایمیل‌های شخصی سازی شده استفاده میکنن تا قدم به قدم تو رو به خریدهای بزرگتر هدایت کنن. تا دفعه بعد که یک برند، یک سیاستمدار یا حتی یک مغازه‌دار ازت که خواهش کوچیک داشت، حواستو جمع کن چون پشتش ممکنه یک نقشه بزرگ باشه. چطور از این ترفندها در بیزینس خودت استفاده کنی؟ حالا که فهمیدی چطور یه تعهد کوچیک میتونه تصمیم‌های بزرگ رو شکل بده، وقتشه ببینیم این تکنیک‌ها چطور میتونه به رشد بیزینس تو کمک کنه.
به جای اینکه مستقیما از مشتری بخوای خرید کنه، یه نقطه ورود بساز. یه چیزی که باعث بشه اولین بله رو بهت بده. یه نمونه تست رایگان، یه محصول ارزان یا حتی یه درخواست ساده مثل ثبت نام در خبرنامه. مهم نیست چقدر کوچیک باشه، فقط باید باعث بشه اولین بله رو بگیری. چون همین لحظه که یک نفر یه تعهد کوچیک میده، ناخودآگاه احساس میکنه که با برند درگیر شده و ذهنش سعی میکنه انتخاب‌های بعدیش رو با همین تعهد اولیه هماهنگ کنه. و حالا بذار یه چیز جالب‌تر بهت بگم. تحقیقات نشون داده که اگر کسی یه خرید کوچیک ازت بکنه، احتمال خرید دومش 4 برابر بیشتره، چون ذهنش نمیخواد خلاف تصمیم اولش حرکت کنه. و حالا یه چیز جالب‌تر. اگه این ویدیو برات مفید بود، پس یک تعهد کوچیک بده. دکمه لایک رو بزن و سابسکرایب کن، چون تو قسمت بعدی میخوام یه تکنیک فوق‌العاده رو نشونت بدم که باعث میشه مشتری بارها ازت خرید کنه بدون اینکه خودش بفهمه. پس قسمت بعدی رو از دست نده، چون قراره یکی از خطرناکترین و هوشمندانه‌ترین تکنیک‌های فروش رو برات رو کنم.